تا حالا فکر کردید که کمبود ویتامین دی با بدنتون چیکار میتونه بکنه؟ تو این ویدیو میخوام 5 بیماری کاملا جدی رو بهتون معرفی کنم که در اثر کمبود ویتامین دی احتمال داره بدن ما بهش مبتلا بشه. درود دوستان، خوش اومدید به یک زبان. یه مقاله‌ای رو من بهش برخوردم که به تازگی منتشر شده 9 جولای 2025 و اومده 5 بیماری جدی رو معرفی کرده که در اثر کمبود ویتامین دی برای بدن ما احتمال داره به وجود بیاد. ببینید دوستان، هر ویتامینی رو بدن ما کم داشته باشه یه جورایی میتونه به اصطلاح خودمون کجدار و مریض باش سر بکنه، اما ویتامین دی میتونه بیماری های غیر قابل برگشتی رو برای ما به وجود بیاره. بخش اول که یه مقدمه‌ای نوشته میگه که ویتامین دی برای سلامت استخوان‌ها، تقویت سیستم ایمنی بدن و تنظیم حالت روحی بسیار مناسب و ضروریه و همچنین ویتامین دی باعث کاهش التهاب توی بدن میشه. خیلی نقش مهمیه. بنابراین نقش مهمی در سلامت کلی و تندرستی ما داره که البته من حالا دارم خلاصش رو بخونم براتون. و در ادامه میگه وقتی که بدن ما در معرض نور خورشید یا آفتاب قرار میگیره ویتامین دی تولید میکنه و ویتامین دی رو جذب میکنه. به همین دلیل به اون ویتامین آفتاب هم میگن. اما با این حال افراد زیادی توی سرتاسر دنیا هستن که شاید آفتاب نبینن زیاد. کشورهای اروپایی یا توی ایران خودمون جاهای شاید مثل شمال ابری باشه و زیاد آفتاب نبینن. برای همین تجویز کردن که ما باید ویتامین دی رو از طریق یه سری تغذیه ها و یا قرصش استفاده بکنیم که بدن سالمتری داشته باشیم. البته همون آفتابی هم که گفتن میتونید شما آفتاب بگیرید و ویتامین دی جذب بکنید، اون هم میگن خوب نیستش. بدون کرم ضد آفتاب نباید زیر آفتاب برید چون پوستتون آسیب میبینه، اونم مشکلات خودش رو داره. بریم جلوتر. در ادامه اولین بیماری که معرفی کرده پوکی استخوان و شکستگی استخوان هاست که اینجا برامون نوشته. میگه ویتامین دی به جذب کلسیوم در بدن کمک میکنه که باعث داشتن حالا استخوان‌های قوی و سالمتر و عدم به اصطلاح پوکی استخوان میشه و کمبودش باعث ضعیف شدن استخوان‌ها میشه. یه بررسی که توی سال 2011 با عنوان تاثیر ویتامین دی بر استخوان و پوکی استخوان انجام شده بیان میکنه که ویتامین دی جذب کلسیوم از طریق روده رو تحریک میکنه، چون ما هرچی که میخوریم از طریق روده بیشتر چیزا جذب بدن میشه. برای همین میگه که این ویتامین دی وجودش توی بدن باعث میشه که کلسیوم بهتر جذب بدن بشه و این باعث پوکی استخوان و مشکلات استخوانی نمیشه. دومین بیماری که احتمال داره به خاطر عدم ویتامین دی توی بدن به وجود بیاد دیابت نوع 2. ویتامین دی نقش مهمی در تنظیم حساسیت به انسولین ایفا میکنه. یعنی چی؟ یعنی مثلا اینجا جلوترش هم نوشته یک مطالعه‌ای در سال 2018 با عنوان مکمل سازی ویتامین دی و کنترل قند خون و مقاومت به انسولین در افراد بررسی کرده و گفته که وجود ویتامین دی مقاومت بدن رو در برابر انسولین کنترل میکنه در اصل و باعث بهبود کنترل قند خون و کاهش مقاومت به انسولین در افراد پری دیابت، یعنی افرادی که زمینه دیابت دارن یا حالا ارثی یا در معرض دیابت هستن، باعث میشه که این کنترل بشه توشون و از بابت دیابت یه مقدار مسون بمونن. مورد سوم و بعدی که نبود ویتامین دی باعث مشکل میشه، مشکل افسردگی و اختلالات خلقیه. اینجا این عکسی هم که داره این خانم هم دقیقا همینون داره نشون میده. میگه ویتامین دی بر سطح سراتونین در مغز ما تاثیر میذاره که به طور مستقیم بر حالت روحی کلی ما
تاثیرگذاره و در ادامه گفته که در سال 2013 که در یک مجله بریتانیایی روانپزشکی منتشر شد نشون داد که افرادی که دچار کمبود ویتامین دی هستند بیشتر در معرض ابتلا به افسردگی و مشکلات روانی هستند. برای همین توی این هم میتونه توی تغییر مود هم میتونه بهمون کمک بکنه. Depression and Mood Disorder. مورد بعدی که ویتامین دی میتونه تأثیر بذاره و خیلی مهمه، من چند تا مقاله هم راجبش خوندم، بیماری‌های خودایمنیه. یعنی چی؟ ویتامین دی در تنظیم سیستم ایمنی بدن نوشته که نقش مهمی داره. بنابراین کمبود ویتامین دی میتونه بیماری‌های خودایمنی مثل MS، RI و فکر کنم روماتیسم و اینا باشه در افراد میتونه تحریک بکنه و این بیماری‌ها رو جلوش رو بگیره تا حدی که در ادامه هم گفته یه مطالعه‌ای در سال 2023 با عنوان ویتامین دی و بیماری‌های خودایمنی مثل روماتیسمی نتیجه گیری کرده که ویتامین دی خواص تنظیم کننده سیستم ایمنی بدن رو داره و کمبود آن ممکنه باعث بروز بیماری‌های خودایمنی مثل MS، روماتیسم و چیزهای دیگه بشه که من راجع به این موضوع قبلا مطلب هم خونده بودم و تا حدی من بهش اعتماد دارم. میتونه ویتامین دی مؤثر باشه توی این زمینه یا عدم مبتلا شدن به MS و بیماری‌های این چنینی. مورد بعدی میگه ویتامین دی باعث برخی از انواع سرطان ها میشه. من راجع به این هم خونده بودم. میگه ویتامین دی میتونه در برخی افراد بروز برخی سرطان ها مثل سرطان روده بزرگ، سینه و پروستات منجر بشه و برعکس مطالعات نشون میده که داشتن سطح کافی ویتامین دی ممکنه خطر برخی سرطان ها رو کاهش بده که اینجا دوباره ارجاعی داده به ما. گفته که یک مطالعه در سال 2015 در تحت تایتل عنوان اینکه ویتامین دی برای پیشگیری و درمان سرطان روده بزرگ شواهد چیست بیان میکنه که ویتامین دی به عنوان عامل حیاتی برای پیشگیری و درمان سرطان مفیده و این رو هم من خونده بودم. حالا حتما شما الان میگید که خب ما چی کار بکنیم که مثلا این ویتامین دی رو به بدنمون برسونیم. حالا الان میگید که چی کار بکنیم، حتما فکر میکنید که الان بریم بشینیم زیر آفتاب و آفتاب بگیریم. ببینید به نظر من اون آفتاب ضرراش بیشتر از منفعتشه. میتونه به پوستتون خیلی آسیب بیشتری بزنه تا اینکه بخواد مثلا حالا اون ویتامین دی رو از طریق پوست شما جذب بکنید. برای همین میتونید با یه سری مکمل ها، با یه سری تغذیه ها و قرص ویتامین، البته با مشورت پزشک، استفاده بکنید. حالا چی غنی از ویتامینه و میتونید استفاده بکنید؟ غذاهایی مثل ماهی‌های چرب مثل سالمون و ماکرل و ساردین که از بهترین منابع طبیعی برای ویتامین دی هستن و میتونید از اینا استفاده بکنید. و همچنین زرده تخم مرغ، محصولات لبنی غنی شده مثل حالا ماست و چیزهای دیگه جایگزین دیگه هستند برای ویتامین دی و همچنین جایگزین گیاهیش هم میتونیم به شیر سویا و بادام غنی شده اینجا نوشته میتونیم به اونها اشاره بکنیم. اما اگر مثلا حالا یک آزمایشی بدید و سطح ویتامین دی بدنتون رو بررسی بکنید، میتونید شما با استفاده از قرص ویتامین دی که فکر کنم 50,000ش هستش و همچنین 5,000 و 1000ش هستش
میتونید از اونا استفاده بکنید و اون قرصا رو توی تغذیه‌تون داشته باشید تا این سطح ویتامین دی بدنتون رو حفظ بکنید. این تحقیقی که من امروز براش ویدیو ساختم و خواستم ترجمهش بکنم به شما بگم، به نظر من یکی از آلارم هایی هستش که ماها باید بهش دقت بکنیم. خیلی همون نمیدونیم که الان سطح ویتامین دی مون چقدره. اگر شما ریزش مو دارید که این میتونه یه جنبش باعث کمبود ویتامین دی بدنتون بشه، اگر زردی پوست دارید، اگر مشکلات دیگری دارید، میتونید با یه آزمایش ساده این رو متوجه بشید و ویتامین دی بدنتون رو با خوردن این مکمل ها و قرص ها سطحش رو ببرید بالاتر. امیدوارم که این ویدیو رو دوست داشته باشید. نظراتتون رو برام تو کامنت ها بنویسید و تا ویدیو بعدی سلامت باشید.